سلام دوستان، تو این ویدیوی کوتاه میریم سراغ جمله های انگلیسی کاربردی برای استفاده در رستوران و کافه. برای سفارش دادن آماده هستید؟ Are you ready to order? Are you ready to order? دسر چی میل دارید؟ یا برای دسر چی می خواهید؟ What would you like for dessert? What would you like for dessert? حواستون باشه dessert تلفظ نکنید. اگه استرس کلمه یعنی اون تاکید کلمه روی د بذاریم desert این میشه بیابان. اگه استرس کلمه روی ز بذاریم dessert این میشه دسر. و از نظر املایی هم تفاوتش اینه که دسر 2 تا اس داره. برای اینکه یادتون نره میتونید کد بذارید بگید دسر اونی که 3 داره 2 تا اس داره. بیابان 1 دونه اس داره. پیش غذا چی میل دارید؟ What would you like as an appetizer? What would you like as an appetizer? تست اول. من یک استیک میخوام. I will have a steak. I will have a steak. البته برای من یک استیک میخوام میتونیم جمله انگلیسی دیگه هم بگیم که از یه قالب دیگه استفاده میکنیم که قبلا تو دوره مکالمه چند بار گفتم. ببینم کیا یادشونه. اگه یادته تو کامنت ها واسم بنویس. غذای خوشمزه‌ای بود. It was a delicious meal. It was a delicious meal. سرویس بهداشتی کجاست؟ Where is the restroom? Where is the restroom? تست دوم. چیزی برای نوشیدن می خواهید؟ Would you like something to drink? Would you like something to drink? 1 لیوان آب می خواهم. لطفاً. I would like a glass of water, please. I would like a glass of water, please. ممکنه صورت حساب رو برام بیاورید؟ May I have the bill? May I have the bill? تست سوم. میز برای 2 نفر لطفاً. A table for 2, please. A table for 2, please. 1 میز برای 2 نفر رزرو کرده ایم. We have reserved a table for 2. We have reserved a table for 2. تست چهارم. مرسی که تا انتهای ویدیو همراه من بودی. اگه ویدیو برات مفید بوده لطفاً ویدیو لایک کن و کانال رو هم سابسکرایب کن.